پیغمبر خدا گفتند در جنت گفتند یک دروازه هست که نام همان دروازه ریان است. در این دروازه ریان گفت پیغمبر هیچ نفر داخل شدن نمیتواند مگر بغیر کسانی که در دنیا روزدار بودند. یدخل منه الصائمون، پیغمبر گفت در این دروازه فقط روزدارها می درآیند. فاذا دخلوا اغلق، رسول اکرم گفت وقتی روزدار که در آمد این دروازه در حال پوشیده می شود، دیگر کسی را راه نمی دهد. برای کیست؟ برای کسی که در دنیا روزدار است، برای کسی که در دنیا این ماه مبارک احترام میکند. البته در این بابها صحبت ها داشتیم، با صحبت ها را انشاءالله میکنیم. اینجا یک چند سوال های تعجیلی آمده است، اول اینها را من جواب میگم و بعدا انشاءالله به سوال های پیشینه ای که بود جواب میگردانیم. салом дӯстон, бисёри шумо аз простатит тағмисӣ мекашиде. марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метавонам полноценный курс лечения барои простатит. иншаллоҳ ки ҳам мардонагия ба ход мекунад, ҳамчунин желаниям хобагия хуб мекунад, ҳам барои гурда, меъда, қади рӯдуҳо беҳад эффективнай. трилибус масин, 2 дона равғани хилба, 1 та қисал ҳинди, 2 пачка фиту свеча. غیر از این شرکت شفافارما برای شما هیجامه بپول را پیشنهاد می‌نماید. کسانی که در شهر مسکو قرار دارد هم رفته هیجامه کنند، هم داروهای خود را دسترس نماید. سلام علیکم رحمت الله و برکاته. همه کسی نظر سوزین. اینا ما از سرحد قزاقستان گشتیم. اینا بچه‌ها چخیر رفت آمدگی خودشون ای آواز خودشون بشنوین. اینا سلام علیکم بچه‌ها. اینا شکر خدای اینا رفتیم اومدیم. اینا میز داکمنت هم یه ماشین قطعی رفته اومدگی. همین ماشین خودش میگذرونه، با خودش عبرت نمیگیرن، میبیه این تلفن‌ها پراویر کنه میکنن، یا گم چه پراویر کنه میکنن. تنج رفتیم اومدیم. راه در دو جوده من کردن، در داکمنتوشو ندیدن. من ماچه خودم معامله کردم. محمود به داکمنت بدیا؟ چند قبل داکمنت واشه نکرده بودم. اینا همین کرد، رفتم اومدم بیس پرابلم هم یه ماشین قطعی داکمنت اینا میگراسیون که پیچت نچت هم آشنا بود. السلام علیکم حاجی داملا، از شما خواهش میکنم جواب قطعی دهید. تاجرهایی که پیش از رمضان نرخ را می بردارند و از پول آن در مسجد خیر و در خانه هایشان نان می کنند و شما باز آنها را دعا می دهید، ثواب می گیرند یا نه؟ البته ما در اول ماه مبارک برای همه شما، چی تاجر باشد چی غیر تاجر باشد، پیغمبر خدا خبردادگی هستند الصوم جنتون ما لم یخرقها. این روزه، این ماه مبارک رمضان برای شما سپر است. چگونه ای که 2 جنگاور جنگ میکند و در دست آنها سپر است و خود را از هلاک شدن محافظت میکند، این روزه مبارک هم در روز قیامت برای ما و شما سپر میشود از آتش دوزخ. ما لم یخرقها، لیکن رسول اکرم شرطی گذاشتند مادامی که شما در دنیا اگر این سپر را پاره پاره نکنید، این سپر را اگر شما در دنیا از دست ندهید، این حالت برای شما سپر می شود. ما در کدام حالت این سپر پاره میکنیم؟ اگر جنگاور با زدن شمشیر سپر پاره کند، روزه ماه مبارک رمضان با غیبت پاره می شود. روزه ماه مبارک با قماربازی پاره می شود. روزه ماه مبارک رمضان با دیدن حرام کرده های پروردگار از روی ذوق اگر نظر کنیم پاره می شود. روزه ماه مبارک از روی سوداهای نادرست پاره می شود. ماه مبارک رمضان از حساب دروغ گفتن پاره می شود. این سپر از دست می رود. اگرچه من دعا هم برای او میکنم، لیکن معنای او را ندارد که من پشتیبانی از او میکرده باشم. این معنای پشتیبانی را ندارد، بلکه من دعای من هم در کسی اثر میکند، در کسی خداوند او را میرساند که در اصل وی جدی روزه داشته است. اگر من دعا هم که دی هم وی دروغگو باشد، وی حق مردم خور باشد،
وی در تجارتش خیانت داشته باشد، این دعای من بر او هیچ رسنده ای نیست. از این خاطر من از اولی ماه برای شما تأکید کردم، 1 ماه هست، الک 1 جمعه دیگه باقی مانده است و خلاص رفت. اینا شما غنیمت شمارید. اینا را تمام دوستان خدا آرزو میکردن که پروردگارا 1 بار دیگر به ماه مبارک رمضان ما را برسان. اونها نه شب خواب بودن نه روز خواب بودن، میدانستند که این ماه سر به سر ماهی اجر است، ماهی ثواب است. اینقدر حرکت ها میکردن. عایشه صدیقه میگوید دهه آخر پیغمبر را در خانه من نمیافتم، در مسجد بود فقط. بند ایزار را میبست، میگوید بند ایزار بستن به معنای که میان میبنده، ما و شما از پای کار میشیم. رسول اکرم دهه آخر را میان میبستن، از مسجد بیرون نمیشدن. این است کرده پیغمبر ما و شما. لیس الصیام من الاکل والشرب انما الصیام من اللغو والرفث. رسول اکرم گفتن این روزه معنای را ندارد که شما روزی دراز نخوردید، آب ننوشیدید، تمام روزه به جا آمد. نه، بلکه پیغمبری خدا گفتن، بازم این گفتن باید که شما از سخنهای فحش، از سخنهای دروغ، از بهتان، از تمام کردارهای ناپاک دور باشین. این صورت در روزه شما نور بالای نور می شود. این روزه شما برای شما سپر می شود. التماس برادرای عزیز، با 100 سامان یا 200 سامان یا 500 سامانی که تو میابی، لیکن روز قیامت حسرت میبرین 500 سامان برای تو هیچ فایده ای نمیکنه. این سوالای تعجیلی بود، از الحال آمدن من جواب میگویم. السلام علیکم محترم حاجی میرزا، ما یک گروه مخلصان شما که در شهر دوشنبه استقامت میکنیم و در بازار کاروان و تجارت مشغولیم. در نزد ما یک جوانی کسیت فروش هست و هرگاه که ثبت آواز شما را میگذارد ما خیلی شاد میشویم و در حق شما بهترین خوشی های دنیا و آخرت را آرزو کرده از شما 2 سوال میکنم. التماس با سوال من جواب گویید. گبناز از نظر اسلام، گبناز این سحر است، سحر در اسلام حرام است. گوید که عروس قرآن کدام سوره هست؟ با احترام یک گروه صاحبکاران از بازار کاروان در همون 4 کتاب به فکرم که عروس قرآن سوره یاسین میگفتند، لیکن برای ما و شما قرآن همش عروس است. برای ما و شما همه سوره های قرآن عروس هستند. این شرط نیست و این واجب هم نیست که ما و شما دانیم که عروسی سوره های قرآن کدام سوره هست. السلام علیکم محترم حاجی میرزا، ما یک گروه مخلصان شما از ناحیه باختر خواهش و التماس داریم که با سوال ما جواب گردانید. در دهه ما 2 ملا وجود دارد، از بدبینی یکدیگر در مسجد از قفای یکدیگر نماز نمیخوانند. یکی بروقتر، دیگری دیرتر به مسجد می آیند و یکی در دیگر اتاق مسجد نماز میگذارد که همه این به ضرر عامه خلق می باشد. ما فکر شما را در این باره خیلی و خیلی انتظار هستیم. من به این برادرها مراجعت میکنم که از پس هر این نماز نخوانید. وقتی در یک مسجد باور کنین 2 تا نماینده دین، 2 تا شخصی که اینها باید در تمام مردم یک مثال باشند، تمام مردم باید که اینها را دیده عبرت گیرند. وقتی اینها در داخلشان از کینه و از حسد خالی نیست، رسول اکرم میگوید من کان له کین فلیس له دین. کسی اگر یک ذره کینه در دلش داشته باشد وای دین ندارد. وقتی این کینه و حسد از طرف این عالم ها وقتی پیدا می شود، پس این عامه مردم ما چی گوییم دیگر؟ بی نهایت مصیبت کلان است.
این یک ناآرام کننده باور کنید، چی در مسجد چی در جامعه هستن اینها. از روی اسلام رسول اکرم گفتن انزلوا الناس منازلهم، هر کس را در منزل خودش نشانید، نگاه کنید کدام همون بهتر است، کدام همون علم خوب دارد، کدام همون با آداب است. بازم علم داشتن آداب با ضرور است. کبر در عالم نمیزیبد، عالم باید خاکسار باشد، باید با بای و با فقیر برابر باشد. نگاه کنید که اگر این خصلت‌های خوبی نیکی پیغمبری خدا اگر در کدام او اگر یافت شود، از پس وی نماز خوانید. و الا اگر هر دوش این گونه حسد و کینه و بدبینی و بدخلقی و غیبت داشته باشند، اونها را ترک کنین، از پس یک آدم دیگر نماز خوانید. این بهتر است. بسیار مصیبت کلان است، باور کنید. ولی در اینجا یک سوال دیگر باز در همین بابم آمده است. در یک مسجد دو قوم، این جایز نیست، درست نیست. از این دیگر فتنه بزرگ هست. به نهایت خوب می شود که از پس هیچ کدام اونها نماز نخوانید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بابای حاجی در حق مادر ما که در بیمارخانه خواب است یک دعا کنید که خدا شفای کامل عطا کند. خدای مهربان این مادری که در شفاخانه خواب هستند، خدای شفای کامل و شفای عاجل نصیبشان بگردانی. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای شیرین سخن. من یک چیز را پرسیدنیم. یکم، فکر شما نسبت کرخت و کرختگران چیست؟ التماس جوابش را همین روز گردان. با احترامی که از مخلصان دائمی شما. من در باب همین کرخت باره با شما گفته بودم که راستی بار خود همین نام پسند نیست. کرخت چی معنی دارد خودش؟ از این خاطر هر یک چیزی که شما گم میکنید به همون ذاتی که خودش یابنده است، به همون ذات مراجعت کنید، بهترین صورتش همین می شود که پروردگارا آن مالی که من از دست دادم تو میدانی در کجاست، در دست کیست. خدای مهربان همون مالی مرا پس بگردان. این بهترین صورتش انا همین است. من از حساب این مسئله هایی که برای شما گپ میزنم باور کنید در چندین جاها ما را سرزنش میکنند که شما آن عرف و آن عادت هایی که پیشینیان داشتن همه او را انکار میکنید، بیکار میکنید. السلام علیکم داملای محترم. از شما خواهش دارم که همین سوال مرا جوابش را گردانید که در ماه شریف رمضان خوردن تخم درست است یا نه؟ ایرا دائم سوال میکنند. البته درست است. در ماه رمضان خوردن تخم یگان ضرر زیانی ندارد، مگر عزیزان ما و شما را همین دلیلی نادرست گفتنش هم همین بود است که این که از بس که خیلی قوتناکی تخم که بلند است و آدم را روزی دراز گرسنه نمیماند و انسان مشقت روزه را که کشیده نمیتواند، از این خاطر گفتن خوردن تخم نادرست است. یعنی رمضان باید که مشقت داشته باشد، رمضان باید گرسنگی داشته باشد، انسان نفسش باید به سوی طعام و به سوی آب چکار کند؟ میل داشته باشد و از ترس خدا به سوی طعام و شراب که نزدیک نمی شود. این بهترین روزه هست. لیکن وقتی انسان تخم میخورد از قسم سحر، دیگر تا بیگاه وی گرسنه نمی ماند، وی حس هم نمی کند که روزدار هست یا نه. اگر شما تقوا کنین گوین که ما بلکه مثال دیگر طعام میخوریم تا که گرسنگی را حس کنیم، اینش کار شما هست. لیکن خوردن تخم در رمضان هیچ ضرر زیانی ندارد. چند دانه که میخورین خوردن گیرین. فقط من در اول رمضان برای شما گفته بودم در خوردن و در افطار کردن بسیار
احتیاط داشته باشین. هر گونه طعامهای سخت و خنک در این شکمهای خالی استفاده نکنید تا که با سبب بیماری شما نشود، با سبب یگان فلاکت در وجود شما نشود. در کشادن روزه هم بسیار سراسیمه باشین. رسول اکرم گفت از احب العباد الی اعجلهم فطرا، محبوب ترین بنده به سوی من آن کسی است که روزه را تیز می شکاید، معطل نمی کند که کی ستاره ها می براید، که اینها هیچ معنی ندارند. امروز 10 تا کم 6 کشانیدن روزه است. شما میتونین در 10 تا کم 6 اول روزتون را شکایین، بعد نمازتون خوانین. حتی شما اگر در خانه ها باشین، شرایط مسجد رفتن نداشته باشین، میتونین که یگان طعام سبک خورین که تا که شما دیگر در داخل نماز هم که باشین، یعنی به سوی طعام رغبت نداشته باشین. نمازتان با چین دل، با حضور دل خوانین. در کلاب ما و شما عادت نشده است، لیکن بیرون از این در دیگر جاها همون یک چینی در یک سیوقش میگویند، در همون طرف ها بگیم مثل همین آشی بریده ما و شما واری، همون را یک تشه میخورن، میشکاین روزه ها شما، بعد خیسته نماز میخوانند. انا بهترین صورت شمین است که در حاضر ما و شما نماز میخوانیم، باور کنیم فقط و خیال ما به سوی کشادن روزه است. دیگر رغبتی در نماز نداریم، حضور دل در نماز نداریم، فقط همه حرکت همین است که تیزتر رفته روزه ما بشکاییم. برای بهترین صورت شمین است اول روزتان شکاییم، بعد نمازتان خوانیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اکای حاجی مرزا، من از شما یک خواهش دارم که با این سوال من جواب گردانید. آیا موی تنه را بغیر از موی سر دیگر همه موی بدن را تراشیدن کاری بد است یا اینکه نیک؟ موی دست و پا بالای شکم. حاجی محترم، از شما خواهش دارم که با سوال من حتما جواب بگردانید که ضرور است، چون که مرا موی تنه بدن نمیفارد. من موی تنه را بد میبینم. در مسئله ها از آن جمله فتوای محمودی هست، حضرت ها اجازت دادن که حتی اگر همین ابرو میبینید که دراز میشود و بالای چشم شما را فرا میگیرد، در چشم شما خلل میدهد، حتی همون مویهایی که به چشم شما ضرر میرساند همونها را به قیچی گرفتن جایز گفتند. همون مویهایی که ضرر میرسانند. اگر مویی که در بدن، یعنی این برادر را آزار دهد و این برادر از این موی نافار باشد، یعنی وضعیتش خوب نباشد، تراشیدنش باکی ندارد. این مسئله را من در دوشنبه هم از یک عالم خیلی کلان هم صحبت شدم. این سوال را از او پرسان کردم و هم گفت که هیچ باکی ندارد. گفتند اگر مبادای همین پشم دست باشد، پشم شکم باشد، پشم پای باشد، اگر یگان ضرری برای همون انسان پیدا کند یا یک طبیعت ناخوب برای همون انسان پیدا کند، حق دارد که باید تراشد. السلام علیکم داملای عزیز، آیا جوابنامه در قبر لازم است یا نه؟ انا اینم از همان سوالهای کرخت و دیگر مسئله های هستند که امروز الحمدلله که امروز فکر میکنم جوابنامه از بین نابود شده است. شما یک تصور کنین پدرای عزیز، به هیچ کدام شما سخت نرسد. همین مسئله که من به شما میرسانم حقیقتش برده گویین، در هر جا گویین قبول میشود، لیکن افسوس که شما دیگر زیل را برده میرسانید. امروز باور کنین ما بدنام شدیم، لیکن الحمدلله بدنامی ما برای ما خوب است. در شهر آوازه است که گویا که ما زیارت مزار من کرده باشیم. حالا که من زیارت مزار من نکردم، من فقط شما را توصیه دادم که شما درست زیارت کنید، از روی دستورات اسلامی زیارت کنید. ما در شأن حضرت امیرجان سخنی نگفتیم، ما خاک پای حضرت امیرجان نمیشیم. حضرت امیرجان نفری بودن که خدمت‌های شایسته در اسلام کردگی هستند. اینقدر کتاب وی تصنیف کرد، اینقدر اشعار بسیار دارد، چگونه ما زبان ما کشاده می شود در حق ایشان یگان سخنی بدی میگوییم.
این زبان می سوزد. با دوستان خدا ما هیچ وقت جنگ نداریم، جنجال نداریم، مقابلیت نشان نمیدهیم. شاعر میگوید دوستان خدا خدا نباشند لکن زی خدا جدا نباشند. اونا از خدا جدا نیستند. ما قدرت پیدا نکردیم که امروز عزیزای خدا را سنگ زنیم، بلکه من بر شما گفتم که آن سنگهایی که در اطراف مزار است شما بوسه نکنید، این عمل حرام است. اگر از حساب این فتوام در روی دنیا که سیاه شوم، من در همین فتوای خودم ایستادگی هستم. من از این فتوا نمیگردم که بوسه کردن سنگ مزار، بوسه کردن قبر حرام است. آدم مشرک میشد، شرکی به خداست. حتی همون حضرت امیر جان هم از شما راضی نمیشود اگر شما سنگهای او را بوسه کنید، اگر آن غیشت هایی که اونها را بوسه کنید. شما روید آیت خوانید، در حقش دعا کنید و این منتظر احتیاج به دعای ما و شما دارد. لیکن از او درخواست نکنید که ای حضرت امیر جان به من فرزند نصیب کن، ای حضرت امیر جان برای من کشایش کار نصیب کن. اینها حرام هستند در اسلام، اینها را جایز نیست. ما و شما سوره فاتحه میخونیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، میگیم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین. ای پروردگارا با جز تو من در هیچ کس بنده نیستم. ایاک نعبد، فقط در تو را تعظیم میکنم. و ایاک نستعین، فقط از تو مدد طلب میکنم، از کسی دیگر مدد طلب نمیکنم. حتی از حبیب خدا فرزند طلب نمیکنم، فقط از تو طلب میکنم. این است دستورات اسلامی. شما فتوا را خوب گوش اندازین، کجای این غلط است. من گفتم آن سنگی که در پهلوی حضرت امیر جان است که بعضی از برادران ما دعوا دارند که وای گهواره او باشد، وای از آسمان آمده است. این من افسانه میگم، این دروغ است. وای گهواره ندارد. اگر گهواره می آمد برای محمد صلی الله علیه و سلم می آمد که وای بهترین موجودات و بهترین مخلوقات است. اینا اساس ندارند. دادرای عزیز، در این شما فریفته نشید. من در بین شما هستم نیستم، این عقیده اسلام است. با خدا قسم من در نزد خدا به این سخنهای گفتگیم جواب میگم. من برای شما گفتم مزار آب و آذوقه نبرین. برای چی خاطر گفتم؟ به خاطری که همسایه های شما گرسنه هستند، به خاطری که برادرهای شما گرسنه هستند. اونها را دیهن و اونها را وظیفه‌دار کنین که در حق حضرت امیر جان دعا کنند. حضرت امیر جان اگر قلمه میخورد، حضرت امیر جان اگر گوسفند میخورد، امروز نامی او به نیکی نمیمان. وای دنیا دوستدار نبود، وای دنیا را ترک کردگی بود. آیا کجای همین نادرست است؟ مرحمت خیز است بین قوم. همون انسان هایی که سخن نادرست میبرند، خیز گفت سخن تو نادرست است، تو خودت نادرست هستی. جوابنامه در قبر در این بابت در صلات مسعودی میارد که در قبرها شما جوابنامه نویسین. لیکن برادرای عزیز، هر یک مسئله باید اساس دلیل داشته باشد. امروز زمانی نیست که به ضرب کلتک و به ضرب سیاست سخن تا گذرانی، بلکه امروز زمانی آمده است که دلیل در کار است، حجت در کار است. از این خاطر ما و شما در همون کاغذک می نویسیم هنگام شب قبر چو هنگام بهار، دلتنگ مباشه در این کلبه تار. ما مهمان صاحب خانه کریم، هرگز نبود کریم مهمان آزار. در همون جوابنامه همین هم می نویسیم. این چی فایده می بخشد بر همون میت شما؟ چی فایده می بخشد؟ یک انسان جنایت میکنه در همین جمهوری ما و شما، در همین شهری ما و شما جنایت کرد. آیا همون جنایتکار را عذاب میدهند یا که آدم بیگناه را؟ جنایتکار را عذاب میدهند. اگر این انسانی که در دنیا جنایت کرده است، در دنیا
حقوق انسانها را پایمال کرده است، بد اخلاقی کرده است، بی خدایی کرده است، حکم خدا را پایمال کرده است، اگر من 100 جوابنامه در بالای سرش کشال کنم، خداوند وی عذاب میدهد، خداوند وی جزا میدهد. زیرا در سوره زلزله ما و شما میخوانیم و ما یعمل مثقال ذره خیرا یره و ما یعمل مثقال ذره شرا یره. خدا وعده داده است، خداوند به ما و شما گفته ایستاده است کسی که در دنیا به منزله یک دانه، چی دانه گندم گویم، به منزله اگر یک دانه گندم در دنیا نیکی کرده باشد، خدا وی پاداش نیکی میدهد. اگر در دنیا یک ذره بدی کرده باشد، وی منتظر بدی باشد که او را خداوند پاداش بدی میدهد. این خداوند گفته ایستاده است. السلام علیکم دامنای محترم. یک سوالی تعجیلی دارم. سوال چنین است: دیهه ما کلان است، مسجد در یک طرف دیهه است، در مسجد یک عوام امام هست. عوام گفته یک آدم بی سواد امام است، با کدام سببه؟ و در طرف دیگر یک عالم امام است. آیا ما در مسجد از قفای عوام خوانیم یا در قفای عالم؟ التماس جواب مکمل دهید. بر همون دیهه‌ای که این برادر نویسانده است، نخواد که آنقدر فراست و عقل نداشته باشند که عالم افضل از عوام است. خداوند در قرآن میگوید الذین اوتوا العلم درجات. ما عالم ها را درجه خاصه دادگی هستیم. ما عالم ها را درجه خاصه دادگی هستیم. یکی از دوستان خدا میگوید بین عالم و بین جاهل فرق 60 ساله اسب دوان شب روز دوان چند کیلومتر طی میکند. بین عوام و بین عالم ان همین قدر فرق است. وقتی عالم در همون مسجد باشد، چی جای دیگر از پس عوام شما نیت میکنید؟ عالم البته ارزنده است، باید که شما از پس عالم اقتدا کنید. حتی همون امام عوامی که هست وی هم شما باید که همه کسا گویین که ای برادر عزیز، اقتدای ما از پس تو جایز نمیشه در حالتی که در بین قوم ما عالم باشد و وی خار باشد و کسی به وی اهمیت ندهد. از پس بودن او ناجایزی نماز شما را نشان میدهد.